درود دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. اومدیم روستای کندازی، شهرستان مرودشت، 70 کیلومتری مرودشت و 100 کیلومتری شهر شیراز. توی جاده قدیم شیراز به اقلید قبل از گردنه امامزاده اسماعیل به یک فرعی میرسید که با یک جاده پیچ در پیچ به سمت روستای کندازی میره. روستایی که معروفترین و با کیفیت‌ترین رویه گیوه ایران رو تولید میکنه. جناب زاره از اهالی کندازی قراره برای دیدن روستا همراهی میکنه. چوبایی که بالا گذاشته شده به عنوان آبچک یا به قول خودمون بشمه انتخاب میکنن که آب به دیوار نرسه. چوبایی که تو دیوار کار گذاشته شده اینا یه کمکیه برای نگهداری این سنگ و خشتا، سنگ و خشت هر دوتاش، که باعث میشه دوام این دیوارها چندین برابر بشه. الان مثلا این دیوار حداقل 80-90 سال سن داره، یا اون دیوار 80-90 سال حداقل سن داره. دیوارهایی داریم که بیش از 140-150 سال داره که هنوز بعضی جاها آثارشون هست و علت خرابی بعضی دیوارها اگر دقت بکنید این که از بالا آب به دیوار نفوذ کرده. اگر از بالا آب به دیوارهای خشتی نفوذ نکنه به این سادگی قابل خراب شدن نیست، چون اینجا منطقه زلزله خیز هم نیست، سابقه زلزله هم نداره. عمر این دیوارها خیلی زیاده. متاسفانه هر روستایی میریم یه نفر هست که خرابکاری کنه، نه ما رو بریزه به هم دیگه. این دالان بیش از 200 سال شاید عمر رو داشته باشه. خدمتی که کنم طولش بیشتر از این بود، قسمتش الان خراب شده. به عنوان دالان تاق و قدیمش هم تاق بوده، بعدها دیگه تاق خراب میشه و چوب روش کار میذارن. الان هم به عنوان دالان تاق معروفه. این چوب ها اگر دقت بکنید بیش از 150 سال شاید عمر این چوب ها هست که روی اینه. همش هم درختش همینجا بوده، همینجا برداشت شده. و درخت چیه؟ چوب درخته؟ این احتمالاً چوب درخت بید باید باشه با توجه به شکل و قیافش. این چوب درخت بنه هست. این چوب درخت بنه هست. اینا هم که درخت سپیدار یا تبریزی هست، جدیدتر. این چوباش عوض شده، جدیدتر گذاشته شده. منتها چوبای این قسمت چوبا خیلی قدیمیه، چوبای بسیار بزرگ و قدیمی هست. قسمتی به جا مانده از برج دیده‌بانی و انتهای خانه‌های روستا است که قبلا داخل قلعه محصور بوده برای حفاظت قدیم. یکی اینجا داشته، یکی هم قسمت پایین دیگه هست بوده که اون دیگه خراب شده. حالا رفتیم پایین
جاشو میتونیم ببینیم. تنها آثاری که مونده اینه برج دیدبانی و اینجا انتهای روستا بوده، بقیه از اینجا به بالا جدیده. این دیوارها رو که میبینی بدون هیچ گونه ملاتی، فقط سنگ خالیه، پشتش هم خاکه، یعنی بگیم مساله خاصی هم پشتش به کار رفته نرفته. به این شکل دیوارها برای باغها به صورت پلکانی درست میکردن قدیم و هنوز باغها از همین شیوه استفاده میشه. این دیوار هم شاید حدود 70 یا 80 سال سن داره و هنوزم خرابی شما ندیدیم که خراب شده باشه. محصولات اصلی 3 محصول اصلی: بادام، گردو و انار. و در دورهای قبل انگور هم یکی از اینها بوده که الان متاسفانه به خاطر خشکسالی قسمت عمده باغ‌ها خشک شده و محصول آنچنانی نداره. افرادی هم که الان تو روستا زندگی میکنن بیشتر دامپروری دارن تا باغداری. باغ‌ها از بین رفته. نکته دیگری که قرار شد من توضیح بدم، آخر روستا اینجا بوده و یه برج دیدبانی هم اینجا داشته که دیگه از بین رفته و اینجا رو به عنوان در قلعه، در ورودی روستا به حساب می آوردن، در اصلی ورودی روستا به حساب می آوردن. یکی از قدیمی ترین هنرهای دستی روستای کندزی رواربافی یا رویه گیوه هست که از قدیم الایام تو روستا بافته می شده. الان هم ثبت ملی شده و خدمتون که عرض بکنم بهترین نوع روار در ایران رواری که تو کندزی بافته میشه. شما اگر به استانهای لرستان، کردستان که مرکز گیوه بافی هست، شهرستان آباده اقلید برید، تمام صحبت از بهترین روار کندزی هست که به صورت گره بافی بافته میشه و الان خواهر من و خانمایی دیگه نشستن دارن این عمل را انجام میدن. برای بافته شدن یک رویه، یک جفت رویه، اگر فردی مرتب ادامه بده حداقل 15 روز برای یک جفت رویه وقت میتونه بذاره. کسانی که به صورت موقعی یا اصطلاح موعدی کار میکنن ممکنه تا 1 ماه و حتی بیشتر هم برای بافت یک رویه گیوه وقت صرف بکنن. خب این روارا قیمتشون از حداقل 1 میلیون شروع میشه تا 3.5 هم فروش رفته قیمتاشون. و حالا با آماده کردنش من قیمت جدید ندارم، حداقل 5 میلیون به بالا برای گیوه آماده، حداقل 5 میلیون به بالا میشه. خب این نخا اول قدیما به صورت کلاف بود، میذاشتن روی زانوشون نخو بیرون میوردن، بعد به صورت 5 لا، 4 لا یا 6 لا آماده میکردن. الان دیگه به صورت آماده 6 لایه یا 5 لایه آماده از بازار تهیه میشه و بعد به وسیله ایدوک تابیده میشه. بعد از تابیده شدن به اصطلاح خط انداخته میشه که زبری نخ گرفته بشه و بعد اقدام میکنن به بافتن روار. توجه کنید، اگر دقت بکنید پرزهای این نخ گرفته میشه و آماده میشه برای بافتن روار. اول باید این زنجیره ها رو آماده کنیم که به اسم پرک هست، بهش میگیم پرک. بعد رو این باید روار شروع کنیم. روار یا همون روی ملکی که اگه این نباشه حدوداً 60 سانت باید اول این آماده بشه تا بعدش بشه روش روار بچینیم، روی ملکی بچینیم. یه جفت روار آماده برای گیوه این به این شکله، دوتاش هم یه اندازه و یه بافته. برای آماده شدنشان تعداد رجها را میشمرن
دقیقاً چند رج باید برای هر لنگه باشه و که هر دو لنگه هم به یه تعداد رج بافته میشه. اینطور نیست که یه رج کم یا زیاد هم نباید باشه تا این بشه روار آماده برای گیوه. الان این روار نسبه 5 لا هست، ولی این تمام کار 6 لا نخه. این 5 لا نخه، این 6 لا نخه. ظریف‌تر میشه. آره، هر چی نخش باریک‌تر باشه روارش ظریف‌تر میشه. دیگه از اول از اینجا که شروع میشه به مرور زمان به تعداد رج‌ها بزرگ میشه که آخرش دیگه میشه. ایشون از بچگی بیناییشون از دست دادن و با همت و تلاش خودش کارهای ظریف تابلو فرش بافی و اینا رو ادامه دادن. حتی به صورت خودآموز خط بریل را هم حتی یاد گرفتن و الان به راحتی کتابای بریل را میتونن بخونن، به خصوص قرآن، مفاتی، ادعیه و کارهای تابلو فرششون هست. چند نمونهش حالا انشالله ازش تصویر داشته باشید. حدود 170 خانوار تا دهه 60 خورشیدی در روستای کندازی زندگی می‌کردند. با خشک شدن چشمه اصلی روستا که بیشتر آب مصرفی باغات رو تأمین می‌کرده، مردم روستا اینجا رو ترک می‌کنن و امروزه جمعیت بسیار کمی در این روستا باقی موندن. دو تا چشمه اصلی اینجا داشتیم که یکیش همین چشمه است که الان کنارش ایستادیم. خدا رو شکر آب شرب محل و آب قسمتی از باغا رو تأمین میکنه علی رغم خشکسالی های اخیر. منتها یکی از چشمه هامون که پایین تر از سطح این جام هست، حدود شاید بیشتر از 100 متر پایین تر از سطح این جام هست، متاسفانه چند سال خشک شده. فقط بهار مقداری آب میاد بعد خشک میشه که قسمت اعظم باغای روستا توسط اون چشمه آبیاری میشد که متاسفانه خشک شده. باغها هم به تبع خشک شدن و از به اصطلاح حیز انتفاع افتادن، دیگه محصولی نداره. خیلی از درختها خشک شده، از بین رفته. دلتون خالی، خیلی خوشمزه. انجیر کوهی. بنه یکی از درآمدهای افراد محلیه که الان فصل رسیدنش و مردم اونایی که تو روستا هستن میرن برای آوردن بنه. ناگفته نماند درآمد محصولات کوهی برای مردم اینجا بسیار با اهمیته. خدمتتون که عرض کنم علاوه بر درآمد باقی که حالا دیگه از بین رفته، ولی درآمدهای کوهی پاورجا است که از اول فروردین شروع میشه. قارچ، علفهای بهاره، سبزیهای خوردنی بهاره مثل بن سرخ، پرموسیر و بعدش اردیبهشت تا خرداد ماه جاشیر هست که جاشیر دو نوع خوردنی و نوع حیوانیشه داریم تو کوه. متاسفانه جاشیر خوردنی به دلیل برداشت بیرویه تقریبا میشه گفت از بین رفته.
بعد از اون تیر ماه تا پایان مرداد و اوایل شهریور کتیرای کوهی، کتیرا که یک سمغ بسیار ارزشمنده و تجارت جهانی داره، از گیاهی به نام گون تهیه میشه. پاییز هم که خب طبق روال بنه کوهی هست که نمونهش الان ما زیر سایه‌اش نشستیم. غذای بسیار خوشمزه، اینم تجاریه و به عنوان یک خورش غذای خوب میشه تهیه کرد. خورش آش بنه و آب بنه. آب بنه هم اگر ندیدید چه شکلیه و چجور درست میکنن، یه ویدیو در موردش درست کرد. در موردش که رفتیم پیش عشایر باسری، آب بنه داشتن و درست کردن که با دونه انار میخورن یا با رب انار قاطی میکنن. بله حتما با رب انار یه دونه انار میخورن، به خاطر که آب بنه غذای بسیار چرب هست. به خاطر چربیتش رو یه مقدار بگیره، بهترین مکملش رب انار و آب اناره. عالی، اگر نخوردید حتما امتحان کنید. اینم بنه کوهیه که اونایی که رنگشون عوض شده، سبز شده، موقع چیدنشون هست. و یه توضیح هم آقای زاره در مورد نحوه تقسیم بندی آب که چجوریه اینجا، به چه صورته و این زمینایی که دارن متراژی یا هکتاری هر جوری هست، توضیح میدین در مورد اون به چه شکله؟ بله خدمتتون که عرض کنم، برای آبیاری اینجا ما برای روز نشانه هایی داریم که از صبح تا ظهر با آفتاب حرکت میکنه، یعنی اون نقطه رو که آفتاب میگیره آببندی عوض میشه که از اولین طلوع خورشید تا ظهر، که اگر دقت بکنید اون نشانه پای اون کمر زرد رنگه آخرین نشانه آفتابگیر صبح هست که حدوداً ساعت 12، حالا با اختلاف فصلی ربع ساعت 20 دقیقه تا نیم ساعت نهایتاً تغییر میکنه. برای به عصرها سایه گیر داریم که از کوه پشت کوه اینور که الان پشت به دوربین هست از اینجا شروع میشه و نهایتاً آخرین نقطه سایه هم که به این کوه که روبرومونه میرسه. برای شب هم اصطلاحاً بانک خروس که از اولین بانکش بعد از غروب آفتاب بانک شام میگن، بعدش بانک خواب میگن، بعدش سحر و بعد از سحر هم طلوع آفتاب دوباره. به این شکل تقسیم بندی میشه آبها و هر صاحب آب بر مبنای اینها آب خودش رو به باغش منتقل میکنه. از نظر تقسیم بندی مقدار متراژ یا به اصطلاح اندازه زمین، اینجا دو تا مبنا ما داریم. یکی مبنای بذر قدیم بوده، به اندازه مثلا 3 کیلو بذر گندم یا جو که میرختن حساب میکردن، میگفتن این مقدار این سطح، چون متری در کار نبوده و برای درخت به ازای هر 10 درخت بادام و انار، نه سایر درختان مثل گردو اینا، نه، برای درخت بادام و انار محاسبه میکردن. به ازای هر 10 درخت میگفتن 1 کف، یعنی کسی اگر 6 کف باغ داشت حدوداً جای 60 درخت محاسبه میشد. به اندازه که برون کرده برام در آوردن شوسم هم شوسم ما پین نکم دی با تو زنگ زید هم گفت از جرم بود میشه ما من پینش من hani باید بشم نونم کن مسیم شوش گرجو بدن جون به پس مسی خورشتیم شوش فتحت بهش بشر پینش دیگه بانش پین کنه من بشم دوتا پتو بشرم نه پناشم بیم نه من میوه کمکیت بشوش توقعم از تو نه که بیا کمکم، ولی تا هر کجات بوا بشم میم تا دم زی چی؟ آشو هواش مدام که
گویش محلی ما به نام خود روستا گویش کندازی معروفه. این گویش زبان مشترکیه بین 3 تا روستا در همین منطقه، روستای امامزاده اسماعیل، دشتک و شباهت‌های بسیار زیادی با گویش کمر سرخی، گویش قلاتی، گویش خلاری و گویش اردکانی داره که تقریبا 90% اصطلاحات مشترکن با تفاوت‌های بسیار اندک و شباهت زیادی به گویش‌های جنوبی و حتی اصطلاحات مشترکی با گویش‌های کردی ما داریم. یه چند تا نمونه از اصطلاحات هم میگید که حالا اصطلاحات دوستان مثلا در متوجه بشن؟ صرف فعل رفتن، من همون 6 صیغه را صرف کنم. رفتم میشه اشتم، رفتی اشته، رفت که خود رفت و ما رفتیم ما اشتم، شما رفتید شما اشتید و آنها رفتن اوها اشتن. این فعل رفتش یا امرش یا مضارع التزامی به قول معروف بشم، یعنی باید برم. میشم میرویم، میشم میروم، میشه میری شما میری. این مثلا یکی از افعالیه که ما به این شکل صرف میکنیم. آب بیار تا بخورم، میگیم او بیار تا بخورم، یا چای بیار تا بخورم، یعنی چای بیار تا بخورم. بفرما شام، نه ممنون مشرومم خورده، شام خوردم. اینا اصطلاحات معمولا تلفظی ما هست. دایره بسیار گسترده‌ای داره که از حوصله بحث فعلا خارج. خیلی هم عالی، دستون در نکنه. سر شما در نکنه. ممنون، زحمت کشیدید امروز، وظیفه‌مون بوده. اذیتتون کردم. خواهش مثل همیشه خوشحال میشم که با اشتراک گذاشتن ویدیوها با دوستانتون به هرچه بیشتر دیده شدن زیبایی‌ها، فرهنگ و رسوم ایرانی کمک کنید. دمتون گرم، منتظر ویدیوهای بعدی باشید.